کردستان فارس مردم نزدیکتر هستن قدرت ها ورتن و منفعتش هست و این طریقه آنجناگ هم گشتر بوده و یه دلیل هم شد که ترکان خوب کردان هم بازین تا زبان چپ رفته هستن بلکه ترکان گشتر و تا حقیقت هم یه دابی رهبری احزاب چپ یا حتی احزاب دیگه ملی ایران گشتیران ترک هست به شکل دیگه مثلا و سیاست دیگه برات و دیگه یه مقایسه ایشی هم پیش دارید که مثلا و انقلاب لیست مثلا جامعه کردستان احزاب سیاسی که تورکا بود و بلوچستان هم مثلا ما شما اگه همیشه بردیم بشاره تا چند داده چی بود یا مثلا تهواز که مثلا آوری تهواز هم اگه یکی یاد بکنتین خوب کسایی که ممکنه اطلاعات گشتری هستنش برای تهواز هم همچی جویته و هم مثلا به یک شکل یک رهبر مذهبی اول ابتدا رهبریت جنبش عربی هستند خب برای رندم رژیم هم تو سرکوبی بکنتین چون فرد محورت و مردم هم بر اساس مثلا وتی خواستانی کستند گاهی همراه بودند و تحت فشار حکومت به هر حال جنبش اهواز زودتر واقع نگود کردستان و کردستان خوب به شکل هم نو دلیل هم شد که حزب سیاسی ودایت که حزب دموکرات کردستان با رهبری قاسملو تونتی به اصطلاح مزنین بهری چه تحصیل کردان کردستان و نمگا بکشیدن و بگه بخش جامعه که از پایگاه اجتماعی هایی ببندن تا به اصطلاح مختلفین جهان کردستان اگر مثلا مردمش پایگاه اجتماعی شهری سرا به اصطلاح به یک مهنی دقیقی بگشی که واقعا چی بوده چی نه ولی خود بخش وسیع جامعه کردستان معلم بند تا تحصیل کردن با تا حتی کسایی که به اصطلاح ممکنه مدرسه و کلاس هم نرفته ولی احساس کردیش هستند مثل آیه به عنوان کادر سیاسی بودن یا پیشمرگی بودن و وقتش سازماندهی که تو گنده مثلا تداوم تعذب و حزب کردستان ها به وجود یاد و دیست تایی انقلاب هم وقتی تأثیری هشتمی انقلاب شینایی که هم بانگیج بوده به هر حال جنبش و احزاب کردستان وقتی تأثیر هستند به تأثیر نیاد اگرچه تأثیرش به شکل محدود که دلیل هم شد که تو کش اختلاف هستند و تو کش مثلا توانمندیش که تو مثلا یک جهت حرکت بکنه هم نیستند و یه وقتی یک ایرادی که ما میشه خوب دعوا کتا و شخصی هم با دوستان کرد تا همیزی تایری هم گرجتا که یه باره و وقتش هم به اصلی انتقاد قبول کننده ولی در کل شد که این جامعه تو که چیز بودتا و خوب یک بحری که شما مثلا هنگام که بلوچستان تو که مشکل وجود آگن یعنی اگه بچاره مثلا هم جنبشی که اهواز هم بودتا که مثلا یک اون فکر وجود اسلامیت یا آیت الله شبستریت نامی دیگه من کامل یاد نیست حتما لحظه کسای دیگر یادین بوده به چه شکلی رفت و کردستان چه شکلی رفت و خب باشه بلوچستان رو بسیار تونه چه هر نوع تجربه استفاده کنه به یک شکلی ببینید که فایده مند بی جامعه بلوچستان شی میبینید مثلا مسئله حزب مهم ببینید یا مسئله شخص میبینید مثلا شین که اشتراکاش سر منزله برسینه بلوچ جامعه گشتری فایده برسیدن تا شرایط هندگان تا ایران هست و رنت را بیتید حالا ما شین جواب دیگه که راحت نیست حالا ما در از یک بساط یک هفته درست نمیکنم نه که بلکه خود هم مردم یک سری گپ جمع کنید پیدا نیست که خود مردم چیزان چاری که دیگه ملکان تو چی بود دیگه ملکان تو سراپا بود که مثلا احزاب ملتان سراپا که مسائل که حل بکنن و یا سراپا نتونه که مسائل حل بکنن و سراپا بود که جامعهش در تاثیر قرار داده بود نمکش یافته و حتی مرکز فردانی که مرکز بود نه آن تو چه تاثیری بیارن که تشکیل یک جامعه درست و شریف را عمل مثلا ما شما دو مثال مثلا مثل همسایی هم بوده یکی مثلا هند یکی سریلانکا هست سریلانکا خب هندوستان اگر مروی چی تو بچاره این در باز اقتصادی رشد اقتصادی دنیای تو که سریعترین رشد اقتصادی هستند که چین هم بالاتره سریلانکا یک کشوری هست که به قول معروف ورشکست بوده و سریلانکا وادی که سلاش گونگیش کو کسری ملکیت رشدی هم سریعتر از بهتر هم بیمارد و جامعه ترکی به اصطلاح چی هم راحت تر به شکلی و همگونی جامعه هم بهتر است و تمیلانی که بودن هستند تمیلان و خوب قدرت تن به شکلی بوروکراسی تن قدرتی هستش و ولی خوبادی که جامعه اکثریت سریلانکایی است و سریلانکایی هم به خوبی جنبش بعد هم تضاد مذهبی هم تو بوده است تمیلان گشتر هندو هستند و سریلانکایی گشتر بودایی هستند بعد سریلانکایی هم پدا قدرتش گرفت و دا گشتر به صورت بوروکراسی قدرت بودن تو ارتشش دستایا دیگه مثلا جامعهش لورتش یک زبانه یار بکنه تا یک فرهنگی یار بکنه تا مثلا بده یک تمیل تاگر جور بکنه و یا جنبشی بود مدنی بود که سالیان سال بوده مثلا جنگ دیگه و تمیل هم مثلا یکی که اولی اعضا بودن که دوران مدرن مثلا خودکشیش استفاده کو و جنگ چیزی که حتی یک باری که منطقه گرفتش و دیگه مثلا به لحظه بسیار جزیره
به صورت جریان ببخشید تلفنیات مجبورتون بندی بکنم. ادانت که مثلا دیستن در هندوستان مثلا همین برعکس رفت. هندوستان را وقتی که به اصطلاح کشور را به شکل وقتی استقلال گرفت و دام مذهبی هست مثلا بین تمیلان آیا هم وقتی به اصطلاح استقلالش لوتید. بله خب مثلا جواهرلال نهرو که یک شخصیت چیت جواهرلال نهرو خب معمولا به اصطلاح سایه گاندیان کمتر در رابطه خبر میکنه ولی نقش سک مثبتی است که جامعه هند یک جامعه سیکولار دموکراتیک و سوسیالیست تبدیل بیته سک نقشی هست و بخشان هم خب تا بخش دولت سوسیالیستی هم یک نقشی هستی که مثلا ولایتی بشن مثلا مفسران که چهار چیز به صلاحی به شکل ایدنتیتی و کتنتی یکی سوسیالیسم یکی فدرالیسم یکی سیکولاریسم یکی هم دموکراسی است مثلا هندوستان مثلا تمیلان واقعا هم استقلال لوده چه هندوستان و تمیلان هم هندو هست اکثر جمعیت هندوستان ولی خب از زبانی و فرهنگی و تا گوشند که ما خب با شکل جزء سیویلایزیشن هند نه یا شکلی که مثلا ما بلکه مذهب هندی ولی ما جزء شکل ما وقتی مثلا هم دراویدی فرهنگش هم هستن و شی اصلا همیت دیانته من بلکه جوال نهرو رفت آینی گویوس بود که شما چی لوته اگه لوته ما شما رو مثلا جوابی بدین که شما بتونید بیاید هندوستان رو بمانید وشتش که ما مثلا نلوتیم زبان هندی بانه مذهبش مندیم نوشتهانش تا به صلاحی تکسانی که باناتش مذهبی هم با زین هندی هم ما لوتیم وقتی زبان بانه و اگه گوش ما خبر کنه یا ما زبان خبر کنه یا باشه زبان خبر کنه اگه انگلیسی خبر کنه جواهرلال نهرو هم گوشت مسئله اینه وقتی زبان خبر کنه کسی که کسی هم نتو مجبور کنه که زبان یاد بگیره و دیدن که مثلا ولی جنبش استقلال طلبی کاملا برعکس بود یک جنبشی بود با فدرالیسم و مانگا و این چیزا و خب رنده هم پدا دولت هند اتفاق کردن دولت هند هم پدا رنده که مثلا جواهرلال نهرو رفت خب کوشش کو پدا زبان هندی زبان اصلی بکنن پدا تمیلان تظاهرات بود و تمامی باید هندی یاد بگیرن 100 نفر هم کشته بود منطقه مثلا تمیلان تا جریان ولی خب پدا دولت هندوستان به اصطلاح دور بود و آوری دو وزیر هست به اصطلاح هم از تمیلان که تا چیاتن به اصطلاح دولت فدرال نه که ایالت خود وزیر گشته تمیلان یک ساده است ولی خب دولت فدرال هم دو وزیری هستند که رئیس جمهور من یاد نمیاد ولی رئیس جمهور نام چیه ما وانتا شام بل خب ما نام نه متاسفانه نام شی سر یاد نه و دوین لوتراین تا بیاردن که شما به اصطلاح وزیر دا خوشمزه است طبعا والا نظر ما شد که باید خواست مردم قبول کنه قبول نکنه ما مجبوریم به طرف استقلال بریم و چی به نفع هندوستان نه گرا رئیس جمهور خوب الان نخست وزیری گشت که دیگه یه به اصطلاح تندرویان دور کنه بانتن و باید به اصطلاح نخست هم خانم هندرا گاندیت خب برای برای سفیری هم هستی گس نامی گاندیت و نهرو چوکت ولی خب یک سری اشتباهاتی از تاریخی که انجام دادم که بعدن خوب اکسری تنشان جور اگر چه خوب هم یه دفعه که مثلا واقعا تمام کاری بردن ولی لاتی کاران خوب اشتباهی عمل کردن یکی چم شانات که به تعداد زیادی مردم کشته بودن ولی خب رنده دورش کردن دیگه یه جریانی دور کرد و یه خاصی دور کرد که تمام گنا هندی آدم یعنی ما اندوشین که عذاب ملیتان خوب تاثیر هست ولی باید سازمان یافته باید که مردم رو ببینن و همینگان خوب ماش مکانیگان تا ایران مثلا گپاجنه پیش جایی هم ماش مثلا اگه بیچاره مردم باید یک سری عمل کردن درستی ببینن یه ببینید که مثلا حتما ضرورتا باید تا هر پروسه‌ای که جامعه تو که اتفاق کپی و تا ور بکند مثلا من دیست مثلا ماشو بلوچا تا چند احساساتی بیته به خاطر شی که مثلا تا یک سمیناری بیته یک میزگردی بیته چوشی چی تو تلویزیون پخش بیته مردم ناراحت پس مارش دعوت نکوتا یا تو یکی چشمان که مثلا خود دوستی شما شخصا هم جاش کارم و تماس هم هستیم واقعا هم یکی چشمی پیششی که جلسه هم بیتیم گونی خبرم کتا گو در رابطه موضوعات مختلفی آقای معتدی هم نه که فکر کنم که معتدی نه یکی دیگه چه هم گونی خبر کتا در رابطه موضوعات مختلف اشاره که یه بله موضوعش اینه که مثلا حتما مردم هر پروسه یه سعی بکن به دلیلش که مثلا البته 600 مردم تعمیل بکن تا هر جا بتون بروتین وقتی خبرها بکنن وقتی نقش را پیش بداریتن وقتی اهمیت پیش بداریتن تا مردم مثلا جایی مروتن تا وقتی خبرها مکن کسی چی باشه و سیاست کاملا همشین بل خوب شما مردم تو جار هیجان هم بیتن که حتما تا هر جایی ببینن و خوب ما با هم تجربه شخصی هستیم که ما خوب یو ان پی آوادی خوب رئیس یو ان پی نه اتون بل خوب تا یو ان پی آوادی هم فعالیت و هندگان فعال خوب
بعدا همیشه هم وقتی اون در تماس ماریوچ هم در تماس بوده وقتی اون تا دوشی هم تا ساعت 11 12 و یک کارمندان اون در تماس در رابطه مسائل مختلفی که هستن در رابطه با یو ان پی او شان ولی آوردی هم امید و به همین شکل یو ان پی کارا سک مشغول هستن یعنی اگر من تا یو ان پی بسلوبات هم تا عضو پرزیدنسی هم نبودم یا رئیس هم نبودم بلکه همیشه نزدیک و یو ان پی به خاطر بسلا علاقمندی که از کاران بین المللی هستیم تو حقوق ملتان و عادت این سرنوشت هستیم همکاری نزدیک و هم وقت شخصی و رهبران هستیم و هم اعضای که یو ان پی هستند همیشه به اصطلاح دوستان شخصی منم کارمندان که هم هستن بشید که تا ودی هم که همین انولومنت هست مثلا اتفاقی که برما کرد که کسانی که پیسر ادام کنن سنگت ماش کنن بلکه شرط مردم یادآوری کنن بحثش بکنن که مثلا هنوز تقریبا شواهدی هست که با ایران نگاه ها تقریبا هم 2008 جنبش زعفران نامی گرفت بود برما یا شروع بود که جنبش زعفران بیشتر بود ممکنه مثلا اونی که به مدارس مذهبی بود درسوانات یک انقلابی کتش برای حکومت ملیتری و یا نظامی که هستیم که تراجت هم هستیم ولی خب ملتان ورنه بودن برمه هم بازی ملتی هستیم بودم هم میدونیم که ملتان مناطق از منابع غنی طبیعیش هم بازن ولی ملتان ورنه بودن یک دلیلی که هم هست شد که ملتانش وادی کشیدن خب ما خواستیم تا جنبش نه چون آمریکا اگر چه مثلا بودایی بودن هم برمه ولی سک ناسیونالیست برمه و مثلا مخالف تو بعضی ملتانی که بودن هستن یا مذهب شیندوین یا مسیحیین یا لحظی مثل رنگایا که خب آیا منطقه مخصوصی نیستن فقط یک سری بسیار به جهان مختلف زندگی کنند ولی آینی حقش قبول نکرد و آیا هم ور نبودند تا یه جنبش و جنبش شکست داد و یکی دلیلیانی که مثلا رند کارشناسان بررسی کرد دلیل یکی هم شد که ملتان تسلیمی که برمه هستن ور نبودند و این دلیلش خواستان ما تا جنبش نیستن چیزانی که ما رو دوتگین و ما نتونه وقت برای چیزانی بکوشانید که مثلا رند ما نزان نتیجه چی بیته نتیجه پد هم نظام چی نظامی یا مثلا یک دولت یک مدعی دموکراتیک برای حقوق ما را نداده واقعا هم همین بود ولی خب دوران زعفران سرکوب کنک بود ولی 10 سال 15 سال رند همسان سوچی پدا به اصطلاح به اصطلاح قرارداد مشخص وضعیت اقتصادی و در رابط حکومتی کرد ولی پدا دیگه هم غلیت ملی حقوقی نداد به هیچ وجه مثلا آن حقوق دیگه نبودن بعد حکومت نظامی دور کرد هنیگه همو همسان سوچی وقتی هوادارانی و دیگران بودند زندان بودند بازین رفتن پناهنده بودند تا مناطقانی که تحت کنترل به اصطلاح اقلیتان ملی و هنوز طرفدار فدرالیسم بودند هم با به اصطلاح سوچی هوادار و یا اعضا سازمانانی که آی طرفدارند یعنی شد که مردم بیچاریتند که یک چیزی نیست که مثلا ما ضرورتا و تا به شکل باید بگیم حتما باید بریم تا این پروسه و یا حتما تا این پروسه در بمانیم مردم باید بیچاریتند این پروسه یعنی روگا ما را چه فایده رسیدند و اگر نرمه چه فایده رسیدن و سیاست ها بسیار بر اساس شخصی و فعلی و تی یعنی ما چاریدن تنها مردم بلکه با آینده مملکت هم بچاریدن و تی موقعیت ملی بچاریدن شتورکاین که شام بسیار به چه شکلی حل کنه گوانتن خب مسلمان مثلا مردمانی که داخل کشورن تا کسی که فشار هستند ما مثلا شرایط بدل بکنیم و ما دکتر برمه هم مردم سر فشار هستند که شرایط بدل بکنیم ولی خب تو بعد یک مسئله سیاسی تی مطرح تی مسئله حقوق ملی مطرح تی حقوق اقتصادی مطرح تی حقوق مثلا فرهنگی مطرح تو شام مثلا به شکل تو حل کنه پدا چاره کجامی کدی مهم تره خب مثلا تا یک جامعه یک شرایطی هست که مسائل حقوق اقتصادی مهمتره تا مثلا به شکل دیگه چون یک حزب سیاسی مثلا همیشه نه که وقتی کجا برنامه کامل یک جا اجرا بکنه برنامه یک جا اجرا کنه اگه چیز سیاسی نمیتونه تازه سیاسی که 80 سال 90 سال تا تصویر دادگل مثلا حکومت هم بودن برنامه سیاسی وقتی تانگه 20% 30% هم اجرا نکنه چه برسی به ما که بودی جامعه انیگام رو که مثلا 100% اجرا بکنه که همه جامعه مثلا تحقیقی بانت متونه کاری انجام بدن هیچ کاری هم نمیتونه ولی در کل شکل باید مثلا بزانه که چه دری وارد به و چه دری در بکپه و چه کس چه وادی وارد به و یا چطور بداره یا به چه شکلی در بکپه چون ساک مهمه شان مثلا مردم توجه کنه همین دو خود مثلا شکستی وارد پدا ایران هم اتفاقا ما بر اساس هم تجربه و تو شخصا هم سنگتانی که داستان لحظی ممکن در جریان هم ما با تو شخصا به صلاح ارتباطی کنه با لحظی نمایندگان مجلس ریاست پارلمان اروپا یا ولایتی خوب تا ایتالیایی تا هم مثلا دوستان شخصی من تا مثلا رفتم برای شایان هم برای واندی دیستن و رادیک رفت تو بده بجز از مثلا وقت پارلمان هم در هم یک دیگر دیستو گفت فرانی کردن تو با هم دیگه مثلا به شکل ارتباط شخصی هست چون تو سیاست با چیز مثلا شخصی انت سیاست ها
تمام چیزی دار نیست که سیاست مثلا فقط از فکری گویا که نزدیک به بلکه تو باز چیزا تو از روابط شخصی هم حل بکنه جورش بکنه و شما خب دیپلماسی بحثانی هست که هستند که اگه سنگتانی کلوتر رانه تو گپش بجن که تو شارکا بر اساس روابط شخصی تو باز مسائل حل بکنه ایشان مثلا نویدا که ما با هم دیگه مثلا چیک تمام همین مسائل مطرح کردند که مثلا تا ایران هم احتمال همیشه تو ایران اقتصاد همیشه خراب بود اصلا مردم چندی اقتصاد داره ولی تا که یاد بیتین یه بودت که ایران مثلا هر سال قیمت دلار رفته بالا انسان گرانتر بودن یه گله مردمانی که سبا تر جنس یک قیمتی بیگا رو دی قیمتی یا همو تر یه دکان چا دکان تر قیمتا فرق کنه یه مسئله اقتصادی همیشه بوده و این مسئله همیشه چیزی بوده که مردم زانته چی روچه نه اما دا وقت چون برای به اصطلاح مشکلی که تا حکومت یک جای مشکلات کنید و هم بر اساس همین پرینسیپت که ما مثلا خوب باید همین شاید توافق کنید که مثلا یک کنفرانسی تو ایتالیا یکنه یوتین و در رابطه با همین مثلا شیک چطورکا مثلا اگر تا ایران اتفاق کرد اپوزیسیون چطورکا کار بکنید و نقش ملتان مثلا تو چی بیتین بر اساس نقشی که مثلا ملتان تا برمه بودگت من نتونید که تش مثلا همراه و بانتن و آیام اساسا خواستان هم مطرح نکتگتن یه مثلا پروسه هم ثبت ایرانی آورد کنه خب لاتش ایرانی چه استقبال کل لاتی هم آور خوشش نیاد و لاتی هم خب همه مسئله شونیزمی که لاتی ایرانی هستین و ایشی مثلا نکشون شونیزم فارسی بلکه کلا شی تا جوامع ما شما هستیم به شکلی طرف مثلا ایشی برش اصلا غیر قابل قبوله که مثلا یک بلوچی بیاد هم چیکاری بکنه که مثلا دیگران دعوت کنه پارلمان اروپا یا پارلمان اروپا مثلا سالن دادن و بعد مثلا چی خوب ما مثلا هتل هم دیگه اینو بیای بده هتل 5 ستاره نه احتمال هتل 2 ستاره تا ولی خب شما که کسایی کاینته حداقل دو شفاعت ونا بدارن بده بعد یه شکل مثلا بده ببنده یعنی برایش چیز جالبی هم نیاد که مثلا یک کار خارج مرکز یک دیگه انجام بده مثلا هم جایی که مثلا حاشیه مرزدار این کاری که ما لکی دست دادیم چوکیدار داشتگی بود در های مایز مرزدار هیچ کشوری نبوده هر کسی که بلوچ مرزدار من کشور بوده چی مسئله تعریف تاریخ و درود تاریخه ما هیچ کسی مرزدار نبوده و یه مثلا حالت توهین آمیزی هم هستی تیپ ما را ولی خب این نظر همشین یعنی سه تا حالت تعبیر آمیزی خب بازی نیاتن بازی نیاتن و خب همین دفتر بازی چیز رهبران سیاسی مردم با توشیک مردم برای لحظه رفته دیستگن که مردم جای کاری لاتی به خاطر ما را شخصی هم کانتی ولی ممکنه هم مثلا زیاد علاقمند هم نیت یک پروسه تیچی ولی کانتی خب لاتی یاتن و آیم تا اپریل 2009 حالا من ایرانی سالا متاسفانه سر یاد نیاد ببخشید چون من در از ذهن یکم پیاده بود باید همیشه آپدیت و سر حال ببینید نه ولی زانو از اروپای سال 2009 و تا ماه آپریل بعد خب کنفرانس ما گفت و بحث هم همشیت و خب جد مثلا استقبال نبود ولی استقبال بود ولی با اندازه که مثلا مردم هدف بود که برسید نرسید تا آپریل بعدم تا انتخاباتی که بود که مثلا احمدی نژاد موسوی و اشتاط گرفتن تقریبا جون یا جولای که دید تمام انقلاب سبز یا چیزی یا جنبش سبز یا نامی اعلام به شکلی شروع بود و بعد هم بود ملتان تا ایران هم شروع نبود شرکت نکرد و خب من یادم موقعا بعدم طرف کنگره ملتان ایران فدرال خب باز رفتیم بود من آقای عبدیان و میروعلی رو شما با هم دیگه میشه رفتیم تا اتحادیه اروپا و تقریبا هر دو ماه سه ماه سره یا بری رفتیم تا بروکسل با هم دیگه مارش بدل بتاین به اعضای سوسیالیستی که شما سپارش ملتان و تا بخش شرکت نکنه که شما ما خوب خواستان ما تا مثلا خواستان موسوی نیستن موسوی چیزانی که مطرحش کنگین چیزانی نه به درد ملتان بارن و هرچی هم نبی مردم رو تا برو بکشن که بعد مثلا چیزی مزانتیک چه کنگین شینه که ما مثلا مردم بوشیم برای مردم رو مانته ولی مردم باید حتما احساس نکنگن که توی جنبش با شکل خواستانش مطرح عادت مردم تهران هستن که مثلا مردم تبریز یا مثلا بلوچستان یا دیگه را دیگه که اینا بوده یه بخش شرکت بکنن که تا جنبش هم برای شکستی و حالا مردم چه حتما موفق بوده ولی شی که شانس موفقیت اگر مردم بتونن مثلا تر مناسب و چیان مناسبی بنتین دیمش برانتید مثلا برای چه بحثی کار هست و آدم شی هم شد مثلا نشینه مثلا توی شهر افرادی مثلا کارشناسان مزنی فیلسوفان سیاسی مثل فوکویاما مثلا در رابطه با هندگی جنبشان نوشته جنبش چی بگوشه بنیادانی مثلا چی بگوشه بهار عربی و یه دیگه دیگری بررسی کردن یا یه دیگه جنبشانی که دنیا بودن یکی مسئله ایدنتیتی یعنی هویت که جامعه واسه سک مهم خب ما بلوچستان یک بخش ما جنبش هویتی اند ما که مثلا بلوچ بونان بلوچ دانه بود و یه سک مهمه میشه حساب مثلا به این کار انجام بدن
و دیگه شی مثلا توجه مکنه کاران خوب دیگه ما نروند. یعنی بحث نکته که شما بالا ایشان با توجه بکنه تا ولی که مثلا ما ایرانی تمام گینه مثلا چون مردم تزادان تهران شهر دیگر که ما تمام گین با هم دیگه یکی ایشی تا یک شرایط مخصوصی یک هویت مخصوصی تا یک شرایط مخصوصی یک هویت بر علیه استبداد ولی بعد یک استبداد را هویتان ملی و فرهنگی هر کس مهمتر بنده آیه هم با جوابگوی مناسب دیگ ببیتین اگر شما یک طرفدارش یک چارچوب ایران است بیتین یا به صلاح گذار مسالمت آمیزتر بیتین اگر ایشان جوابگوی دیگ مبنتین تا یک شرایطی که مثلا بعد شما گوشه که مثلا ما شما تا پای صندوق رای یک دیگر گنده پای صندوق رای متاسفانه بری هستند که مردم شریف را نرسیدند و صندوق رای ممکنه صندوق رای خمینی بیتین یا صندوق رای متاسفانه آبادی را ممکنه جنگ داخلی بیتند که بهترین چیزی که یک جامعه تو که پیش بیتند و اثراتی سخت منفی باتند بهترین که پیش را بسلا یک ترتیب مناسبی دیگه بیتند و نه ترتیب یه شکل فقط بیتند که ما مثلا شما حقا دین شما که روبری داره و نه بلکه حقا بچه پیسه را آیی که تدوین کنه حقیه چطور که تدوین کنه بیتند چطور فرمول بندی بی چه دروشمی دیگه بیتند و رنده شرایط اجرایی چطور کنه ایشان هم باید ملیتان و مردمان باید به شکلی تبودا جاده گوانتید اگر گروهان اجتماعی مختلف نه تنها ملیتان جوانان یا مثلا جنینان یا کارگران یا مثلا همه چیزانی که خود ایران همی 20 تشکیلات چیزی داده چیز مترقی ولی خب یک سری کم بودنی هستند که مثلا مایه دیگران خب باید رفت باید ولی چیز خوبی هست ولی در کل شد که شما مثلا با توجه کنه بیتن اگر شما همگان توجه کنه بیتن و ایشانی سرا بسیار یک چیز درست میبینید تا مردم مشکل بیتن و ادانید که مثلا در رابطه با ایران خب شدانید که ایران جامعه جنبش هندگی جنبشی که هستند هر کسی بیتن توشه برای باش گندگی که جنبش به شکلی احزاب خوب تاثیر است خصوصا میگه که تعریف کنم اول احزاب کرد به دلیل که خب کردستان اتفاق و تونتش مثلا حداقل در حد اعتصاب مردمان و مثلا به بوگشانت مردم اعتصابی کرد ولی خب تظاهرات مردم و تصمیم که حساب کرد هم اون منطقه انتقادش که چون مردم تظاهرات بکنه مردم و تصمیم که تظاهرات کنه یه دیگه جاگان ایران هم تظاهرات بود و دیستند که مثلا یه جنبش به شکلی رفت ما یعنی داند که احزاب سیاسی تاثیر هست ولی خب یه پدا تا چند از هندگان مثلا احزاب سیاسی کل بتونه مثلا همه بسیجی کابلی که انجام بدن تا من جواب داد نکنم ممکنه بتونم بکنم ممکنه نتونم بکنم ولی خب تا یه مدت 2 ماه 3 ماه مردم چون حرکت مشخص منسجمی پیشک مردم بیان دعوت تظاهرات کنه یا حساب بکنن ندیسته در حالی که مثلا در جامعه بلوچستان هم مثلا مشاگندگی خوب با توجه به اتفاقی که زایدان که جنبه خونین زایدان و آب سلام جورتی که مردم زایدان هستیم تو همین بابت نقشی که مولوی عبدالحمید بوده هستیم ویدا جنبش مثلا به شکل ادامه بوده و تمروچی هم بوده و مردم مثلا هر جمعه تعجب کردن و توانمندی مردمان و به اصطلاح جانفشانی و جورتی که هستن تنش کاین دراوتی به اصطلاح زرشانی انجام ده حالا بعد یار روچی بل خوب انقلابش به شکل زنده داشته فعلا یعنی نقش ملتان هستین ولی این نقشا چطور کار تو بکنه یک ترکیب مناسبی بیتین که تو بتونه شیء پسر انجامی برسونه به یک سرانجامی که بتون مثلا خواستان ملت تو بده برسانته و همین دو بخشی که مرکز است مثلا آیدی که قدرت از آن هستن و به شکل که مرکز آن هستن آیان بعد جوابش پیشان چی بیتین این همین مسئله تا اگر خوب نه طرف مرکز یک شهرین اقدامی بوده که بتونید مثلا یه ارتباط نزدیکی به وجود بیاریتن اگر هم بوده چیزی بوده برای مثلا به شکل بازی بوده مثلا تا همین سمیناری که بود مثلا خود توجه بشه گشته رو بخاطر که میدیان پخش کرد که مثلا فقط یک که اعضای کرد مثلا دعوت یا شخصیتی نه به عنوان نزدیک شخصی دعوت کنه به معتدی که خب یه هم زانه بیتن صرفا به خاطر یک شویت یا به خاطر شیعت که مثلا واقعا جایی هستن ایشی مثلا ولی کسی مثلا نیست و ایشی خوب تنها مثلا ما شو بلوچن خوب ناراحت آدیگران هم کسی نیست آدیگران هم کسی نیست و مگندگو مثلا دیگران یه بحث بوده که حداقل بین ترکان و بین عربان یه بحث بوده که مثلا پرچیانی مشکل حل نبوده که تاگت هم حل نمیتونه هم و خوب طرف وقت ملت هم یک به اصطلاح فرمول بندی مناسبی که مثلا خوب همین دوا که تو مثلا خوب یک طرح مناسب درافت مناسب فدرالیسم یا چی که وقتش بتونه هم با صف مشخص وقت مثلا و تا گیشتر مطرح بکنه مثلا همین کنگره ملت‌های ایران فدرال هستن گیشتر مطرح کنه بیتن آودی ورا نقش ملتان گیشتر بیتن تا جنبش ها مثلا خوب یه پیشنهادی که ما با شخصا خوبه و دوستان
کردم بود خب آوردی مثلا آن احساس که فقط جنبش کردستان آید و می برام خود که خب یه جنبش نه که مثلا جنبش استقامت نه که مثلا دو استقامت نه که تا چه هر کسی مثلا 100 متر زودتر تچیتن و تیزتر تچیتن برتگی بلکه شی ماراتون ما شما درست کنیم باید با هم دیگه برویم و مثلا جلسه که رسما از طرف اعضاب سران اعضاب مثلا کنگره هسته بود مطرح کنک بود همشید که شما باید بیاید هم مثلا حتی می اتصابانی کنتش نه بونان مرکز اعضاب کردستان که وقتی مثلا چیا مرکزیت ما برای اعضاب کردستان ایران چون چی کردستان هر چی بیتین کردستان منطقه از جغرافی از جمعیتی تا ایران محدود همیده بلوچستان حتی همیده مثلا منطقه مثل ترکان که مثلا میگه از جمعیتی شده درست بالاتره بیاتشه به نام کنگره انجام بدین میتون تا ایران و تمامگی بتون اثر بیلیتین عدالت مناطق ملیتان بتون بیشتر اثر بیلیتین ولی تنیگه هم همین یعنی مثلا فکر ممکنه کار فقط تموم بیتونه مثلا پرستیژ به یک رسیدین چون متاسفانه همیشه تا ملتان هم یه بدبختی هست بخصوص ملتان تاسیستم سکس دچار هیجان با و خودبینی بیتین تباتش خود محور بینی تا ماشوان وجود کردن دیگه شیک مثلا خب یه جنبش مرکزیت کردستان و مثلا ماد پیسر آذربایجان بود تهانی بلوچستان کردستان و یا ما بلوچان بگوش یعنی تا بلوچستان در حال کسی دچار مشکل کن یه دیگران خب بهتر هم شد کسی مثلا در یک جهت چیه برفتین وسیع‌تر برفتین ولی ادا هم ما متاسفانه نتونیم مثلا بر اساس ما خود محور بینی یا پارتیزان بازی که هستت نتونیم چی انجام دهیم بیته و دیستن که هنگام مثلا خب گشتری مثلا جنبش در بلوچستان در حال کردستان وقته اگر مثلا کنگره ملت ایران فدرال دید وسیع‌تری مثلا بتونید که گشتر رو بهتری کارام بکنید ولی متاسفانه ادا شاه هم چی بودن و خب تا مرکز که خب ماشاگندگی مرکز مثلا اعضا مثل مجاهدین هست یا مثلا پهلوی که شان اساسا یک دید چی بگوشه چارچوب ونه ما انگلیزی شده نرومانده دینید کوتابینی یا مثلا دیدش سک بارگ انت پچ نه این البته فارسی ندارم ترجمه چی بکنه نرومانده نرو اما بارگ این بیا چیزی مثلا بیا شکلی بارگ بیتن تماتون مثلا پرتچین فکری بیتش یه شکل آنت و نتونه نگه مثلا میتونن یه دیگه مثلا جا بدین اگه کاری هم کنن که صرفا به خاطر شونید مثلا مجاهدان شما مثلا خود مختاری به کردستان داد در حالی که 50 سال پیش تقریبا دنیا فرق کرد البته مجاهدین یک کم که عادت مقالان و نوشتن و مثلا ملتان استفاده کنن که در جوابی بعد نه ولی خب پدا هم مشک با تمام چیز زیر نظر آیان بیده یه هم چیزی نیست مثلا هنگام یه دیگه ملتان برای کسی زیر نظر آیان بیده بلکه مردم هیچ کسی نلو که دیگر برنامه اجرا بیده حزب سیاسی هیچ کسی هم یه فکر ما کنه منی به اصطلاح اختلاف برنامه اجرا بیده بلکه هر کسی موتی برنامه باید بتونه دیگه مبرات اگر نه یه دم بیتید خود چهار مشکل بیده میدونید مشکل بیده و پهلویگان خوب سنگت واتشان دانند که تا چند اندازه موضوع مطرح بودن ولی خب یک چیز خوبی که بوده همین به اصطلاح 20 چیانی که در کفتچه ایران و در طرف جامعه مدنی و گروهان معلمان و حقوق بشری و کارگران و دیگران بوده میشه یک چیز مثبتیه و شی باید مثبت گندگ بیتن ولی خب شی هم باید یکم که دیما برای بیتن تا مثلا برای ما یه دیگران قابل قبول بیتن و دانید مثلا احزاب سیاسی یا ملتان اتمنن مثلا نقش مثبتش بیتن اگر تا جنبش ها بخش دیگری کده حاکمه آیا میتونید شما قوت همراه بکنید و خواستان شتابتی خواستن جا بداتن به شکل مناسب درستی و خب مثلا منشوران مختلفی هستن همین منشوری هستن دیگه هم بر بیاین که همین تظاهراتانی که مثلا بروکسل یا جهان دیگه با اگنتون امداد استراسبورگ بودن یه بخشی که انجام دیگه شما خب ما وقتی در تماس و نوبتان تا بحثان به اصطلاح منشور هم هستن و به شکلی هم ارتباط با آیان و دیگه کسایی هستن تو هم بحث باید که مثلا یه منشوری آیان داده که لطفاً به اصطلاح رنده منشور اعلام بکنن که تانگ اعلام نبوده اوه هم مثلا یک سری بندانی مثلا هستن در رابطه مسئله ملت ولی میدونم که دیگه اشاره که به اصطلاح بر اساس حقوق بشر و نظام بر اساس نظام غیر متمرکز و رفع تبعیضان ولی خب یه چیز کافی نه انتشی اشیا خوب تو شک سری نویسته ولی خب جمهوری اسلامی هم حقوق بشر ایران هم امضا کرده شما که امضا هم نکرده آیا امضا کرده اجرایی نکرد تشی برای ما کافی نه باید به شکل حقوق ملتان و خود مختاری درونی اقتصادی یا شکل بتونه مشکلات اقتصادی حل بکنند و تی مسئله فرهنگی حل بکنند به شکل مشخصی چیه بیت ضرورتا اگه شما را خوب معمولا تا یک چیزی سیاستی کنگی تا یک میانگین گیریگی دیگه میانگین خوبش این که تا یک اندازه وسط گیریگی کسی نگوشه که تا حتما فدرالیسم مثلا یکی شما چهارشنبه دید یکی اونشم مروی چه خبر کد که هر یک منشور نویسین که ادا ولی خب به هر حال به شکل مسئله ملت با توجه به اهمیت الله جان فناشینی که اصلا جورتی که هم اصلا برای تغییر
این رژیم گشته تا ملت ها بودن تظاهرات مثلا گشته پیسرتا تا منطقه اهواز بودن تا کسی مگه که اهواز ورنه اهواز نقشی نیه بلکه نقش سک باز بوده هنگام بلوچستان نقش هستیم بعد ممکن آذربایجان بکنشی ممکن اصفهان ببیتین بعد منطقه ترکمن ببیتین این مارفوش به یه شکل مگه چون مثلا شی باید یک پروسه بگیندین و پروسه بگیندین که به سرانجام برسیدین ولی خب آن تو که چیز هستین و حداقل یک بخشی چشم منشور نویسگن یکم اوپن مایندترن میشن شما پیشنهاد بده تا مشخص بعد ما به صلاح سعی کنیم که چی بیتین و بعد مثلا مردم بچاری که مثلا ما برای ما قابل قبولین یا نه یعنی اشاره که باید هر دو طرف به یک سری کامپرومیس بیتین یا مسازش یا تحق به یک بیرته هم چه آن نیمگا هم چه ایشون نیمگا ولی پیشان طرف قدرت بیتین خب آیا همشه متوجه انت ما مثلا اول داد که کردستان مثلا نظام سیاسی است موفقترش عمل کو تا ودی حداقل پویت مثلا مطرح کنه گرگ نبودن و تا هغه تم عذاب بوده تا یک سری نهادینه وانتنو تو انتگش بتا چیتر کنات ولی خب تا دیگه جاگا هم متوجه هستند که مثلا همین دوا شی خوب تا تمامی ملتان تو کو بوده دیگه مثلا تا هر جامعه یه ولی دیکتاتوری بوده لهستان بوده کمونیست بوده حکومت بوده تا آبادی تا که مثلا ایران بوده شاه زمانه بوده یا مثلا دیگه کشورانی که بودن زمانی که مثلا تغییر به وجود یهته رند بوده که عذاب سیاسی شکل گرفته مثلا تا چک مثلا آقای ودام حکومتی مثلا یک رهبران مشهور دنیا بوده مثلا هاول که مثلا چی هستی مثلا فقط شخصیت دادن ولی رند خوب تونتش مثلا حزب کنه رند دموکراسی یهتشان میشه که شما مثلا به شکلان درستی باید عمل بکنید هم ایا طرف هم بی طرف و یه دیالوگان هستن و خب هم خب خاطرشی که خبران طولانی تر مردم بکنه جزئیات هم باز نرسه که تا اندازه که امکانی هستن بر اساس مثال و یک سری چیزا یه مثلا داده گفتن که بتونیم شما هم داد بین مشابه بچه‌ها برای یک بحث ترانی بابت او بیتین تا که مشکلات پیش آتن شما هم زانه خود مش درونی هم مسائل هستن ولی خب یک سری مسائل هستن تا دیگه تو دیگران دیم قدیم به هم باید اشتراکا فکر بکنید چون شما باید گندک بانتن و بلوچستان مسائل شکل مناسبی مطرح کنک بانتن میده کنم باش بلش سک مهمه که ما بیچاره هیجان ببین تا هر جایی مریم صرفا به خاطر ما باید ببین یا ایده با ما بیتیم ما حتما با نباید برویم بلکه مثلا باید طریق دیالوگ و بیچاره اشتراکا بیتیم مثلا دیم بریم و یک سری رقابتات به هر لحظه چه ملتان هستن خب ماشا بلوچان باید شیم دیسته بیچاره لحظه چیزا هستن ماشا شان واقعا هم یه مگینید که حتما ورنه هست مثلا شی مثلا بلوچستان دیستان مثلا از تاریخی هم اما واده که سرداری حکومت بوده یعنی مولا هم مولوی هم بوده قدرت هست یک بخش همیشه به خاطر وقتی منافعتا و حکومت ورما یک بخشی دور بانده و دور دارند و این مسئله ادنتی پده یک مسئله انتروپولوژی که است باش جامعه تو کاسه تا بین توایفان عذاب سیاسی یا شخصیت حالا قشری شخصیت بانده حزبی شخصیت بانده یا سرداری و خانی شخصیت متاسفانه شیعه هستند یعنی کسی نرفت دیگری مذهب یه دلیلی که ملتان مثل کرد و بلوچ و حتی ملتان مثل فارس موفق نیند همین تفکر فودالی است که تانگه جامعه تو کش هستند کسی شهریت بیست نکنه هر کسی وقتی بخش وقتی جامعه و یه مثلا یک بحثی است که مثلا اگه کتابی هم هستن هری پریدر نامی نمایی همشه که مثلا یه مثلا یه رای تنکی که رای سکین تنکینه و تو بعد که شیعه کپته تو چطورکا پدشه دیم او برای چطورکا انجام بده یه وقتی هم یه سکیم مزنی مسئله با این خو همین چیزشون بحث بودن چطورکا بوده که مثلا حتی زمانان قدیم یونان اگه بگیره تا شبغاره عربستان اگه کودی که حضرت محمد یاد که تا بوده بررسی بکنه تا که ابن خلدون به چطورکا این مسائل دیستگن تا که مثلا که این ناملی حافظا که توریه مثلا سورنیتی اروپا تقریبا بر اساس آیه مثلا تنظیم بوده یک مدتایی که بر اساس پادشاهی کساترا مثلا گرده و رستم و شانه مثلا بحثن که چطورکا تاثیر بوده و حتی جوامع آفریقایی که مثلا وادی که چطورکا تو انتگش مثلا زولوان چطور رشد کنه تا مثلا بیای که از انثروپولوژی مثلا تا بیایشی که چطورکا رنده که انگلیس مثلا جای کلوت دخالتی بکنه یا کشوران دیگه سودی ما رفتگن یا مسائلش حل کنن بله خب چطورکا بوده که لحظی به دموکراسی رستگن لحظی نرستگن چون واقعا همشه یک مسئله ساکن بسیار چی بوشهگی ظریفین و انجام دهگی هم خوب یک سری مسائل شانسن یک سری مسائل شخصیتانی که کانیانتین یک سری مسائل هم که دیگه ربطش هستیم هم دیگه شینه که مثلا اقتصاد این زیربنای که روبنا شرکت یا فات روبنای که زیربنا شرکت بلکه یک ترکیب مناسبی چشانه که مثلا تو حل بکنید
اشانت که مردم با سک با توجه کنند چه تجربیات وتی که هستی از در مشابه بلوچستان که بلوچستان شرقیت قوم کنتر در مثال جتا مثلا گیسر ایران هست که کردستان تا بلوچستان اهواز یا منطقه آذربایجان و همین دو دیگه ملتانی مثل برمنیک مثل شبایت است دلای اتیوپی در منیات آیا هم خوب مایا ما جاکرتون ای راورم نزدیک تو شرطه هم جا کارون و احزاب سیاسیش هم و ارتباط سک نزدیک و نشسته منا آیا هم مثلا یک سری هم آین هم جامعه همی دارن چند زبانه اتیوپی کشور تاریخی است اتیوپی هم همی دارن که ایرانی بودند کشور تاریخی است مثلا کشوری است که زمانی که ریزتان کتاب نوشته اتیوپی تاریخ هم هستند تو که سرتایی چایی رند هم و کشور تقریبا آفریقایی است که طولانی ترین مدت مثلا استقلالی بوده یا وقتی به عنوان یک کشوری منطقه مثلا زیر استعمار بیا این وانگو بیتن آیا هم تجربه هستی ملتان بوده هم هستند بوده هم یک شباهتی وقت ملت فارس هستند بوده اما را هستند که آب و شما ملت نه چون دیگه بخشم بوده هم مثلا چی بودن اسیمیلیت بودن ادغام کنک بودن آیا معمولا گشتر بوده آقین بودن و مثلا یه دا کنک ما ملت اتیوپیایی ما مثلا یک قومی نه یا ملت نه و دیگر هم مثلا گروهان اتنیک زانند یه مثلا نقطه این کم اتیوپیا نتونت دیما بروتن و یه نقطه ظریفی که ایران هم دیما رو چه ایران هم اکشن مثلا یک بخشی هست مرکز ترین ایران یک بخش دیگه هست مثلا گروهان اتنیکی هست اقلیت‌های ملی هست یعنی فارس بوده یک چیز عجیب غریبی هست آماره هم میداد احساس کنند که آیا هم مثلا چون یک بخش دیگه چون هم جذب تگن بوده چه مش ما دیسک مثلا یک چه خانمان ایرانی باشته تا من نظام واقعا که نه تو باشته که ایران اقلیت نشوتی های مثلا دایز باشه اصلا چیزا نه که ما مثلا ایشیش بگوشید نشی رهبران ایرانی که مثلا در سطح بالا هستند که ما وقت کنفرانسشون بودن و دیگه با هم دیگه نشته همه برشته ایران نبی مثلا گوشه که فارسی که لورن چون یکی خانواده درس که مثلا نوشته ما متفق واقعا تک مردانی کار و ازدواج و شی که کی مرد و کی جنین و کی چوک بوده و کی ازدواج کرده شک نتونه حقوق ملتان تعریف بکنه که مردم هر جا با هم دیگه ازدواج کنه زندگی کنه و تا ایران هم میدابین ایشی کسا یعنی یه بتون بحثا لوس بکنن همچین مسائلی مطرح کنن تا هم همین هست یعنی تجربه مشابهی که مثلا بین اتیوپی و بین ایران هسته و ادانت که مثلا خوب مردم باید مثلا همچین مسائلاتی که مثلا احساسیت پلهتی مردم واسه بعد مثلا ملیت کیتی ملت کیتی بعد مثلا دو سرزمین کیتی لطیفه کنه سرزمین مشمول پاجیگن منیگش درسته و نشان نبید مثلا بهر بکنه حتی که مردم هم مراتب ولی سرزمین بازمانیته ادانه که بعدی که دچار ادامه احساسات هستن مشترکای مسائل حل بکنه که وظیفه نیروی سیاسی وظیفه روشنفکر یا مثلا خود جامعه مشابه فیلسوفان سیاسی مثل سیاسی مشفق آقای کیاتنامی که ایران مثلا مشهور به فیلسوف سیاسی من یاد سروش که نام میشه مثلا گنده که از طرف فکر مثلا یک فیلسوف سیاسی ایرانی آدم معرفی هم هست بل گنده مثلا یک من نظرم چیزی نوشته ما واقعا مقاله نمانده در مثلا مردم آمریکا تگد مثلا شوکه تو این آمیزی است که سوواکی آمریکا طرف مثلا فیلسوف سیاسی تا ایران زانند اشی که ایران که مثلا میشه جامعه تو همچین مشکلاتی هست که مثلا حتی یک فیلسوف سیاسی هم نتوند بیت مثلا یک داری خبر بکنید که بعد که ایران مثلا چیزی هست مثلا شما مثلا عاملان رژیم یا مستقل عمل کنند یا چه بودی ندانم کاری مثلا همچین برانی کنند یا مثلا سیاسی تو که مثلا یک حالت سوواکی و ندانم کاری کارند که اساسا راه حل درگیجه که بوده مشکل بیتند و یه شکلی خبر کنند وانتید که حتی بحثان درونی یک بری مردمش هم بیندید تا یه احزاب سیاسی ها و یا ائتلافان تو نتونه مثلا راه حل مناسب در بیاره که تجربیات مردم یاد بگیرید راه حل مناسب در بیارید دچار مشکل نمیتین مثلا دلایلان خیلی خرابی کارند مثلا وقتی تو بیاید مردمان مثلا شکل تغییر آمیز چه بکنه چون وقتی کسی تغییر آمیز رفتار کرد با طرف به احساسی بنت خرابید وقتی که احساسی بنت خراب بود بعد احساس شاید کنه یک مشکله و این خاطر ما خوب تیز مردم میشه کوشش کرد بحثانی که اگه بیا خبر کنه همه درونی بیتین حکومتی بیتین صرف کنه مردم در تا فیسبوک تا توییتر و تا دیگه جاگان مثلا بیا دیگه شکل مثلا انتقادان نابجا بی دلیل و یا به اصطلاح کوتاه ما کنیم که یک مشکل شکل دادن و شان خوب در بحران مختلف و یک دیگر هستن دیگه ما دو موقعش مثلا بعدی که ما ملیتان خب معمولا اشکال اساسی تا ملیتان همشین که چون مردم تغییر بوده بری ندانم کاری و چون مستری مردم های تغییر بوده و چون کسی که حاکمه برای چطور مستر گیرنده بیتن چون آیه گوچه چطور شرطرند آیه احساس کن زبانش تو شرطرند آیه پول گیرتره شرطری ماشینی هستین شرطری تحصیلاتی هستین چطور
تا مثلا آیا همیشه تی ایدول بیت اگه مردم تی عمل بیت به شکل ایدول بیت بعدشان که مثلا مردم پدا وقتی تو کام میدا به تغییر یک دیگر کانتین یا همین دابی مثلا رفتار به یک دیگر کانتین در وقت مردم احساس کنه نه ما شما دیگه تاستمی باید به یک دیگر احساس همبستگی گشتر بیتن نزدیکتر به متحدتر به بلگنده مثلا پخشتر به و یه اشکال اساسی است و اشانت که هم شما مثلا تملتان تاسیستان تاثیر اعلام میده که مثال داده مثلا خود کردستان مثلا چین چه حزب است تا مثلا مرکز آزاد کردستان چه واقعا هم نمیشه که نتونن با هم دیگه همان کار بکنن چون نزدیک جا کار من ایشی یک مسئله که دماغتم گونش بحث کنه وقتش هم زاناتی که نتونه مثلا داده تا اگر مثلا اگر عذاب کرد مثلا اگر در مرکز عذاب بتونید یک به اصطلاح پروسه مناسبی تو شروع کنه برای اتحاد دیگه گروه چون هم عذاب قدرتمندیان و هم احساس خوبی تا ایران در کرده هست هم از لحاظ بین المللی هستن البته بری خرابی کنه همین اخیراً تا دو روز پیش دیگه ما تو سنگتان حزبی دیدیم دا که پارلمان اروپا مثلا رابطه گذاشتن با عکس و جلان بود جتا گذاشت که مثلا یک دیبیتی بود که پارلمان اروپا که خب شاید احساس بدی کنه است تو پارلمان اروپا به خاطر نشان میده که آقای اوجلان تا انگار زندانای عکسی بجنه تا یک بحث دیگر یا خب بله احساس خوبی نسبت به کردان هستن بعدش اینکه بله نتونتش مثلا با شکل استفاده بکنن دلیل همیشه که همین چند دستگی احزاب کرده حالا مثلا در دو تا حزب یا مرکز احزاب هستن بازی احزاب کرد در هم هستن ولی هم دونه هم نتونن با شکل لازمه توافق بکنن واسه یک پروسه مناسبی دیم آورن و یه اشکالات هستند که تماشای جامعه ترک هستن ادانه مثلا ما شما نقشی که مردم باید بتونن اجرایی بکنن تا همین جنبشان اگرچه هم رهبری تحول تا دست ملتانه کردستان بود تا بلوچستان هست ولی مثلا ما شما نتونیم مثلا شیا باشه که باید از بین‌المللی مطرح بکنه و یا رادیویی مطرح کنه ولی مثلا ایرانی تو همشه مثلا مسئله حالا جنیان نقش واقعا سخت مهمه و همه داک نقش ملتان مهمه آن مهمه جوانان نقش مهمه ولی مثلا آیا وادی کبار کنه گشته نقش مثلا جوانان و جنینا مطرح کنن نقش مثلا ملتان بر اساس خواستگاتش مثلا مطرح نکنن بدانید که مثلا آن میدیا مشغول نیستند توانمندی فکری حتی هم نیستند بتونیم مسئله دیم او بره و ادانید که مثلا مشمول نقشی آدمی که مثلا مشمول لوته که جامعه تو که تاثیر بله آشکلا نمیدین و همین خاطر که مثلا نتون دیم او باته در حالی که ایران امکانی هست که کردان و بلوچان و ترکان و فارسان مثلا بتونید تامین آنی کم فکر کنند مثلا کنگره شورای دموکراسی یا همبستگی میتونید تنش با هم دیگه همکاری بکنن تو تگتش به هر حال یه شکل میدیا قویتری بیتش تو تگتش نقش بهتری بیتش و عملکرد درستی بیتش ولی متاسفانه تا آنگاه نتون تگشی کار کنم یعنی سنگتا معذرت روز شما فکر کنم تقریبا 50 دقیقه خبر کو خبران درازکش من چون مرد خبر باز هستی بابت بکنته ولی خوب امیدوارم که دیگه بری پیدا ماش باز یک گپ پایین آمده حالا من جواب چند تا کنون کسی دوستی هستین یا نظری هستین تی بفرمایید باشه سلامت باز مهربانی شما من خبر گوش باز مهربانی وجنا صرف منتوا که تو وقتی خیال و چیزی که هست که بونگفتی برای درسان کد من ادامه گفت من دیوانه دارم و آرش دیما باشند آرشان اگر تو هم دایتونه دیوانه دیما ببره و جنب باشیاله زیده من ایده داشتم بود نو آدگه واجهانی که لوچان بیایم برزا شاید که ایده دستا چست بکنه و دوسه یک جستی من یلا بوسته گشت هم ایده چطرو و من آیه شارم تو اگر بی برای هم پس من نفر جناصر قطان ايوه وشات شايندي سنگتا के نوريت نارنده واجه بلوچیت का बोर्जा البته پیش واجه بلوچی का بکن یک جست چترو تو که چون واجه سعید هم نام گفت بیته که در رابطه با من چهارانی اما اوائل انقلاب بلوچانی وضعیت که بچه واجه کاری جست کتگا पार्टी में बच्चे बलूचान तो का चिरिका गेस्टर नमांदे चिरिका गेस्टर यार यारंदा बलूचान वाले इंगला वो बच्चे गेस्टर बेसंते इस बार चाप मुतमाइल बित्ते का तबलीगात इंगुरान वो कुत्ते ये जो वाजा नासिर कुत्ते थे अलागा वाजा नासिर जो जवाब बेदा रंदा और वाजा बलूची खिदमतें यदि संगत अगर जो चीज़ें ऐसे गाप पे नजर तो न बयान बोर्ड जाते नजर आऊँगी
منتظر ناصر جان من سوال برای واضح وانت واضح یعنی تو شید کو برای منت ما تام تحمل بودتگن و دیستگن حالا تا چند اندازه مردم سریکانی مگر رفتن یا کمتر یا گشتر خوب شید یک موضوع دیگری هست و خوب یادی فکر کنم تا نکات چیه دیگه تا منطقه ایرانشهر تا جایی که من یاد بیتیم تا آقای محمد حسن رئیسی هست که کاندیش بوده به طرف سازمانان چپ حالا مستقیما مال فداییان یا به عنوان فقط چپیتو یا به عنوان یک شخصی تحصیل کرده بود و یحتگت خوب گوشند که سلاده گشته بوده ما که نظام تا چند اندازه انتخابات هم بوده آزاد و درست تد ولی خوب جایت که بسیار طرفدار و مردمان بازینی هستند که ریش داد و خوب مردمان نهاد انقلابی بود دیگه مردمان لوتیت یک شرایط دیگه ببینید یک چیز دیگه ببینید و بود خوب مولوی نظر محمد هم هست فکر آقای حسین خان میلاشاری هم هست شاه هم تا کاندید دادن تا جایی که من یادم کنم کاندید هم هست ولی خوب انتخاب آخر آقای مولوی نظر محمد به عنوان نماینده ایرانشهر بود و در کل آیی هم متاسفانه دستگیر کنک بود و بسیار مشکلات بود و حکومت ایران ایگا محمد حسن هم خوب تا زندان رفت و مدت زندان بود و خوب برحال زندگی آدم که آیه فکر تگرد که نبود متاسفانه مولوی نظر محمدی نه آیه و یه وقتی هم یکی چه اشکالات جامعه بلوچستان دیگه وقتی که انقلاب بود سازماندهی مناسبی نیست نه تا بین قشر مذهبی هستد حزب سیاسی منسجم قدرتمندی و نه هم بخش سنتیه که مثلا حالا با شکل آبادی خوانین یا مثلا سرداران نمایندگی کت آیا هم کوشش کت مثلا حزب سیاسی بکنن اتحاد در بکنن ولی موفق نبودن به خاطر همشی که به صلاح توکش اختلاف هستد و یک سری دیدانی هستش که یک نتوتش اعتماد بکنن مولویان خوب تا این بخش سیاست چه پیسر زمان شام به شکلی اعتقادن این وسطا بل خوب یه موتا گشتری اعتقادن تا هم کوشش کو یک سری احزاب سیاسی نظام اتحاد مسلمین یا شمست و شورای ملی اهل سنت یا دیگه چیزان جور بکنن تو به شکل فعال باتیم ولی آیا فکر کنم موفق نبودن فکر نکنم که اصلا زندگی هم موفق نبودن چپان خوب جوانان بلوچ هستن تحصیل کردن آیا تعدادشون سک محدوده آیا هم تا احزاب مختلفی یک مثلا سازمان دموکراتیک مردم بلوچستان جور کنک بود و خوب چیز خوبیت ولی خوب با توجه بشی که جنبش انقلابی تو چپ و شان و یه مقابله هست بین مثلا مذهب و چپان و بعدا هم مثلا یه بخش دیگه جامعه آیا هم تحت تاثیر مثلا شان رفتن تا سازمانان مثل پیکار و فداییان و مجاهدین بهتر بودن بجایشی مثلا سازماندهی مناسبی بیتن گشته تا بحثان ایدئولوژیک نبردان ایدئولوژیک کردن مثلا شی که حتی یک یعنی مثلا هر جامعه بسیاری مشکلات هستن تا که سوالش اینه ولی خوب بیتر آیه پر رند مردم گرپی جانته ولی در کل شد که ودا احساس هست دیگه که یه نیرو جدید ممکنه بتون کاری بکنه و ودا خوب آقای محمد حسن رئیسی تعداد زیادی ریار ولی دیگه جاگان تا جایی که من متوجه بودم تا چاوار آنگو هم چپیان هم خوب الان هستن کاندیدش هستن ولی اینجور ریش نیاد و دیگه جاگاه هم من فکر نکنم موفق بودن که بتونم مثلا کاندید دیم بدیم تا مجلس به یه شکلی ولی خوب تا جامعه تو که یک احساس جدیدی وجود اگر طرفداری چه نیروان جوان و انقلابی هستن برای آیا نتوند شد دیما برن چون آیا هم خوب برای بتونه سازماندهی بکنن تا تفکر مناسبی بیارن نتوندش انجام بدن اگر رند سنگتا چی بود خوب موتی نظر اوشون که دلیل چیه تو که متاسفانه لحظی چهار تندنسا مردم تا حقیقت هم بیندگین که نتونن مثلا به شکل جامعه خواستن دیما برانتین که مثلا صبر و نظر و توانمندی فکری تا حقیقت مثلا همجور نبود که مردم بتونن مثلا یک کار مناسبی انجام بدن که آوادی هم نیاد ولی خوب تا چکی واجه کار سنگتا دوستی گفتگی بانکای واجه آوادی خوب یک طرفداری چه جنبشانه چه مردمانی به شکلی هستش ولی خوب نتونتش پایگاه اجتماعی جور بکنن که متاسفانه زود هم رژیمتون چه دورش بکنن دستگیری و زندانی و در کنار و تعداد هم سک محدوده تعداد آنی که مثلا سپتن سک محدوده و اولاد سنی هم سک جوانتون بیشتر سلامت من نطور جناسه دقیقا مردم چو گوشی تاعتي بچون شيء حزبي قوي بلوچستان و ملت جامعه توكا ملت توكا نبيت بلکن مثلا این مسئله پیشت که موفق هم نبید دیگه
اگر دیگه سنگت مدیران تو که گپ نیسته من میکروفون دارم از بلوچیه ماشو خدمت رو جسته اگر کامنت چیزی هست شما واجه بلوچی بعدون توارش کنه هم دانه یا نه جی ها ندرو منی توار خمس برا میتینگ کا بیتنت ناصر جی ناصر جان منطق ما به من شعبو میتینگ که تو چوب مردم مدرو وتی محلو پر داد و سلامت باته من مروچان یا گپی ادو دمایش کنگو در ارتباط با چونکه موقعیت به قول معروف موقعیت انقلابیه من چی بازی اتاق همیش کنگو که بازی یک باشند که حزب مردم همه بگوشید که غور ببید تو لحظه مردم شرط شروط میچیر کنن تو بس من نزانو عن من یالا چه کرد سیاسی گلان یاد من لورتون شرط را جوس بکنم شماره که آیا حزب مردم ای مقصد ها و چشین میچی یاد که یه جریانات سیاسی برای بلوچستان غربی که شما رو یک جا بخصوصا همه گلان یا همه جریانات سیاسی که فدرالیسم لورتو که یک جستی آیا یعنی چیزی ها دیگه جستی ایشیه که من چه یک دو مردم یدگه جریانات همیش بود که یکی چه شرط شروطان آیانی همشی بود کنتین که پشت سر حزب مردم بلوچستان یک چیزی به نام ایران بیایته مثال هم جنن تو این گرانگو اگر یه مقدار روشنی شما بگوشید ما در ارتباط باشی که برو پچی نی ایرانی یا پچی ایران نی پشت شما میچی اگر که این مسئله یکی مردمان که این به اصطلاح نیمونه کنن که ما یک جا بود نکنیم بلکه یکی که همه مسائل آیا شما حاضر هستید یک همچین تغییری بده منتوارم من صرف همشی من کم که پریشان تو شما رو جوز کنم منتوارم من تکم سلامت آجا بلوچی باستی مهربانی سلامت باز وقتی توارم پدایش کوت داد کلاب هاوس و به هر حال دیری ترانه دیسته میتین توبت و زاگ و معلوک و مردم که رو واشته آرم به هر حال ایشی که حزب مردم هنگام کسی تقاضایی داده رسمی که ما همکاری بکنیم تا یه مدت ما چیزی ندیده ممکنه پیدا بود چه خبر تا دنیا واتسرا هستید ولی رسما چه یک حزبی نیم اگه هنگام همچه شرطانی بیتی همچه برانی بینه بوده ما پیشتران پیش تشی که هنگام این موقعیت بیاین ما خوب یه واقع پادر کتا که بلوچستان تو که من نظر تاگت هم همشید و همین دورانی که من کتا هم بلوچستان شرقی که مثلا نتیجه نرسند کردانی که مثلا هم نتیجه نرسید اگر چه ماشما دیگه ما سیاسی لازم همین بودت که مثلا اعضاب مختلف بازد و گندگی همین هنگام هماشا می دوسته روش تو که هم دیسته که چطورکا مردمانی مثلا یکدیگر تو مخالف بودن چطورکا تو یکدیگر احمد زودتان به اصطلاح به شکل مردمانی که تدریج پیری مردم فکر کرده یک دوستن تو همراهن تو هم فکرن تو حداقل تا یک بخشانی همکاری کنن چطور به یکدیگر جدا کردن تو به یکدیگر مخالف بودن ما پیسر همین وقت ماش ما یک جا بودیم مردمانی گوما یک جا نبودن تاش من فکر کنم شاید تو جبهه متحد بلوچستان گوشه خوب جبهه متحد بلوچستان وقتی داستان هستی گوما که تو خوب در جریان وقتی تام دیسته و چی بوده و چی واسطه و وقتی که جور بوده هم آن لورتا وری ببین وقتی که مثلا چی بوده یا تام هوا نمی بوده که شما لورتا بیاتن تا از مردم بیاتن ولی این مسئله اودی ایران مسئله تانه کنه بوده بلکه آیا خوبتی اهداف مشخصش هستند و با توجه به مثلا تفکراتی که هستند شو و تی مثلا اهدافی که هستند ارتباطاتی که هستند تو همه شکل براوانتین یه شرط که ما مثلا ایران بلیم و تی تشکیلات سرا یه گله لحظه مردم کته و لحظه دیگر هم مارا جوش گرفته تانه که آیا نه ایرانی هم مارا جوش گرفته کرده مارا جوش گرفته کردان از بسر هم ایران کلمه بوریم ولی خب ما گشته که ما اساسا حزب مردم دیگه ولی لازما بلوچستان سری بونده بلوچستان تو که مشکلات حل بنده یک حزبی خوب بر اساس ایده ای رو تدیه من بر اساس چیک مثلا تنها مثلا بلوچستان ور بیا ایران ور بیته و ما همچین چیزی نبوده و خوب مسلما هر حزبی کنگرنتی که مسائلان تعیین کرده ما رو تنها چیزی که از مردم هست که حاکمیت ملی مردم بلوچستان که ما مهمه
ولی خب نامگی اگه هم مطرح بوده ما رد کته و چیزی نبوده یه زودتا هم نبوده که کسی همچه خبری بکنه و واقعیت همشه که هندگان چی خبری نبوده که کسی بیایدی تا بلوچستان اما فکر نکنه آنی کم لوتن بیان تا حزب مردم ها شرطش اگه ایشی بیتند یه شرط من ندانم وقت چه دلیلی هستین تی که مثلا کلمه ایران رو بیتند تا بودا یا مثلا خب پرچی بگشنی ایران خاورمیانه و خاورمیانه آسیا چین چه جاگاه ما جغرافیای نام آگرین یا جغرافیای نام گرفته بس این دیگه بلوچستان و از مردم بلوچستان بخواست یک جنبش بلوچستان به هر حال یک بخشی هویتی هم آدم پیسر باش اگرچه هویت هم متفاوتن تو مردم دوسته هویت بیتن ولی یه فکر فعلا می چیز بین تنها پروسه یک ماره بودگت و دوستان جنبشیت که همدم کلاب هاوس مطرح بود ما یک سری بحث ایجاد بود و یک سری بحثان اتحاد و ائتلاف و تفاوت هم در جریان بود که کدام نتیجه نرسیدن ولی خب دیگه ما طرفدار همشین که اعضای بلوچی که هستن آنی که حزبانی میگن 10 15 سال 20 سال یا 40 سال یا 50 سال فعالیتش بودن شما حزبانیت که به رسمیت زانک بانتن و مربوطن با هم دیگه راه حلان اگر امکانی است به همکاری یا خب ما مثلا حتی از فدرالیسم ما تا کنگره یا تا جان دیگه گروش همکاری کنه اما کافیه به نظر ما دیگه وقتش و لاتی مثلا کشان جیبه بلوچی هستن جیبه بلوچی هستین نظام جیبه متحد بلوچستان هستیم واقعا کسایی که مثلا شورای همکاری شرط ما باشه برای ما جیبه هم متحد بلوچستان اگر نه یا تا حزب مردم یا نه دیگه حزبانی که هستن شما فکر نزدیک نه جیبه مردم بلوچستان هست تا ما نظام بلوچستان چیه گفته که ادرو جیبه هر بکنه جیبه هست نه نمیگه دکان هستین کلکه گورجه هم با کن کوش هم با کن نه دکان ندورین در راه دیگه شهر دیگه دکانی لوتین در بگیجین خب ماستر هر کسی بوده ولی یکی واقعا صادق اینو با بلوچستان واصلوتی کار بکن مسئله اینه که من نکشته هلار نه خب جیبه هستیم برام تحمل اما جیبه هم شهر بکنن دیگه یا مثلا خوب ترسی دیگه مثلا جیبه مردم بکنه یا مثلا فلانی بشی حزب مردم و تا دیگه حزب برو جیبه یاد بکنه آقا جان جیبه هست یک مره روی ما تیم جیبه مردم یا جیبه متحد بلوچستان اگه شما رو واقعا جیبه رو بگیم بره همو دا ما هم دیش با شهر کار کرده ما هم کای همو دا بعد مثلا یه خبران جیبه کنه اگه بیشتر کارکرد سیاسی لیبند تا سیاسی به اصطلاح کاران درست مثلا ما خوب هدف همش بوده که اگر کسی لوتیم و تیز مردم همکاری بکنه که حزبانی که اصلا جیبه یا جنبش که ما با هم دیگه چیز کنیم ما جنبش تا تنظانه نام هم آشوا بحث کنیم خوب بعد تو بیا که ور نام هم بحث کرده ولی خب ما ور مثلا جنبش مطرح نکته که ایران ور بکنه یا ما هم مطرح نکته ایران ور بکنه ودا فکر نمایم پیسر ممکنه ایران ور هم ما پیسر از جنبشی بود ولی خب من یاد نیست اولا ایران نام ور یا نه این بله هنوز وری نمیگه در اصل تو هم بحث بود تگند ولی یه لحظه خبر هستند که واقعا خبرانی که وقتگیری خبرند و چی خبر نه یعنی منطقی خبر نه با بلوچستان برای جیبه تشکیل نه جیبه هستیم برای ور و جیبه هم بود تگند که دیگه حزبان بیا فردان بیاین برام بگن کار بکنن توافقی بکنن توافقاتی هم هست توافقات هم تونه تغییر بدن برام بده ور بردن دیگه پرچی مثلا با خود دیگه جیبه یاد کنیم پرچی مثلا ما بعدی که ندوتی وقت جمشیدا کار بکنه یا وقت آقا حسین بورا کار بکنه پرچی آبیان ما کار بکنه مثلا دیگه جیبه یاد خب آقا جیبه هستیم برای ما ور بگه حالا فرق نکنه آقا حسین بورا حرف یکی دیگه حرف کنه شما تو نگونی ور بگه مطلب چه که دیگه همچی بحثانی حداقل هندگان نباگیم و زرون بشه خب ما را بحثی هست که ولی پیش 5-6 ماه پیش تقریبا اوایل سال گذشته برای به نتیجه نرسید و هر وقتی به نتیجه برسیده یک مثلا ادغامی یا مرجری یا وربگی ازمان با هم دیگه چی واسه خوشحالی ما بیته ولی فعلا به نظر ما جیبه وادی کاسین دیگه جیبه هر کنه گیشتری هم تمیزی پیری هم جیبه پایداری مربوط کسایی که تفکر شاین است برام تا هم ور وانته ولی خب ما مثلا ما هم تفکر نمیبینه تا جیبه پایداری ور ببین یا مثلا به جیبه متحد بلوچستان ور ببین فعلا هم چه برنامه‌ای ما نیست نه تو واجه ناصر واجه بلوچ رو که جواب دیگه بتا یا نه من لوٹتون شیگا من لوٹتون بگوشو ناصر جانه که ایگا پا من پچیک من گندگ ہوں یا که ادهی کوشش کنگا که تبلیغاتی بکنن که ما لوٹی هور بین و لحظی مردم نلوٹا هور بین من تا یک اتاقیتون که یک واجهیات که همین جبهیان که شما فرمایش کو و همین مطرح کنگتن که برای زور بکنی به حزب مردم بگوشی ماوات همو دانتی ہیں
بگوشیتی که پرچه شما ایدگرانی گوره هور نبی و بگوشیتی هم که پزور ایرانه و تیما پشتا اد بکنی هور بکنی که ما یعنی ایشی یک نیمونی البته ہمارا که تو زانه من هم زانو شانی قدرت شانی کار شانی چستیر و اینگورا انگورا منی حیالا چوشی مردمان هور بیان خصوصا کسانی که به اعتقادات مردم میچه کنگان امنی الگورشی توهین ضربه بیته برای حزب مردم. من فقط همه چیز لورتون بگوشم که در همچی وقتی گشتر باید گرزار بین که تبلیغات بچه بیگم. مهربانی ندارم باز برم. تو دا گوشت تو این به مردم لطفت چه جواب نشون اما جبران تو کاسه من نه یار تشیت خوب اگه مردم شناسی برو هم دا مشو گنده گند لاتی که مثلا ما وقتم یک زمانی مارش با جوان دیگه یعنی خوب کماش بوده یعنی جوان دیگه هستن هر کسی میشه جوان نمانید انسان شهری همشین که میشه نوک بانتین و پمشان شما حاکمیت مال مردمه و باید پامی خاطر هم حاکمیت مردمان بیچو تنها چیزی که نوک بی مردمه انسان نوک نبیته انسان به هر حال یک فردی که بوده همیشه کهنه بیتن ادانید که کسی که به مردم به هر شکلی توهین بکنتن مردم اعتماد جذب نکنن یکی که جوان چپ که آبادی هستن یا دلیلی همشی هست که مثلا یک سری بحثانی انجام دیگه بودند که نه جامعه آمادگی هستن نه آیان وقت آمادگی توانمندی توجیه مسائل هستن که مشکل جور کنه ما گندگی مروشا تا حقیقت هم هستن چون احزاب سیاسی هم طلعت شخصیتان تا همین کلاب ها صلاحیت برام یعنی مردم احساس کنن که شما مثلا بری یا فرهنگ جامعه بلوچستان چه مذهبی بیتین چه فرهنگ جامعه بلوچ بیتین مثلا به شکل درست نه و شام خب جامعه همش بگه عقب چه و بخصوص تهنگان شاید شان مردم یادآوری بکنید تو خب می کار نه لاتی مثلا شما احزاب سیاسی بدی کار میکنه نه شان باید یک سری نیروان فیلسوفان سیاسی ببندید یا جامعه شناسان ببندید یا کسانی که شون واری از آناتید که شان یاگایی بدن که نبودن خبر واسه شهری سر بکنه مثلا تو کتابی اونته بلوچستان باره اما کتاب تو که یک سری نکات مثبت در یک سری نکات منفی هستند تو بزنه کدی یا نکات منفی مطرح کنه کدی بتونه نکات مثبت مطرح کنه یعنی دما بیت که هر چی بدی بگندگی بیا برای بلوچی بگوشه یا مثلا هر چی بدی بیا برای از مردم نش که مثلا چون شب پیش یک بحثی هم بوده که هر چیز مردم تا دیگه از ور نبی آدیگه از بیاد و تا دیگه از بیاد ولی بلوچی گندگی همه مردمانی که با هم دیگه به اصطلاح که زحمش کشته که تو مردمش محکوم کنه مرچی به یک دیگه را در ارزی همی چون تروش تو که به یک دیگه اختلافش کرده و یک دلیلی که ما به صورت حزب مردم بلوچستان با تجربه‌ای که ما را هستن تا سالیان سال در مسائل سیاسی و ایشی که دیگه دنیا حزب سیاسی هم دیده گن تمی دوستانه که کرد کار کنگن بلوچستان شرقی گان واقعا رهبرانش مدرو دیستگن تو گونش به قول معروف نند پاداش نزدیک کوتاه ولاتی همین سنگت هم بودن تو یا تاگت هم هستن مردم مثلا دیستگی که مثلا تا چند اندازه تو انتگش کاران دیم ببرن به چه دلیلی کاران دیم بهش نبردگن و هندگان هم مردم گندگن مثلا ما به این خاطر اشتاب نکنید و مشکلات جامعه هم تو سریع حل نبنده متاسفانه و یکی که معتقدن که مثلا 4 دانه سیاسی مردم با هم دیگر بی رژیم جمهوری اسلامی سرنگون بیتن یه چیزا امکانی ایداب نیست چی تسریع کنتی کمکی کنتی ولی ایشی ایداب نیست که چی مثلا تعیین کننده این فاکتور فقط تعیین کننده این فاکتور بازن چطور که توشی مجموعه جور بکنه چطور که یه مجموعه قدر بتون عمل بکن عملگرایی چی نیست یا کسرت پذیری تا چند اندازه عملگرایی تا چند اندازه خاص در با ایران اگه ایشان هم به تو تامین بکن مشکلات پیته همین مردمانی که هنگام مثلا همین دهبر جیبه کنگا یه دیگه کنگا به سرتر هم حدش کتای 5-6 دانگیش مرد کتای هیچ جا نرسته فقط یک سری میدیا های پیش هد کتای یعنی چه خبرانی که اخبار آیات کنن تو مردمان دچار هیجان کنن و بری هم هست که تو یک سری توقع مزنی عرض بکنه بعد آن اجرا کنه مشکل اگر توقع ببنده مردم مشکل کپیته اگر تی توقع کمتری عرض بکنه مصری کاری بکنه شرطی کاری بکنه کس در ایراد نگیریده حالا دیگه تو مزنی خبری کنه مزنی توقعی عرض کنه کمتری کاری بکنه مردم تر میشه جهل گندنده ولی اگه تی توقعی تجور کته مردمای پاوت کمتری ولی کم کو شرط پیش بداره رنده مردم تر به گشتر اعتماد کننده و این بخشی که ما تهیز مردم بلوچستان پیش راستگیم و به همین شکل منطقی کار کنه دوچار هیجان هم نبین و این مسئله همه این واقعا هم که بیا پیشنهاد بداتین که تو بیا پلانیه گوبنین بیا برو مثلا هدا تو بیا طرف در رسیدین و طرف آدیگر رسیدین و طرف نام رسیدین نه ما تا از مردم یک کار همه ودی هم نکتگن هنگیش هم نکنه و هدف هم واقعا بر اساس منافع ملی البته تعریف ما را هست ما نمیشه مثلا منافع ملی بلوچستان ما تعریف کنه همه درسته نه بر اساس تعریف ما را تو تیز باسته
ما بر اساس آیدی ما رو و همایی سرا کارا کنن دی ما رو و آیا هدف هم شکل بیاشی که ما حزب مثلا اصلی اولتیماتوم چی هم که حاکمیت ملی مردم بلوچستان برسه و تا یک همزیستی مسالمت آمیز گویده که ملتان تا شرایط ژئوپلیتیک یک ما تمام گنه و یک تصمیم میگیرن یه پروسه برسیده ولی پروسه رسه یودا طولانی تونو باید انجام بده امیدوارم که ماشه بلوچستان و یکی چه هدف هم همیشه تکرار تکمال و بلوچستان تو که یک سیاست منظم و درستی دیما بروتید نه یک سیاست غیر منطقی دیما بروتید که حالت پرخاشگری بیتین یا حالت جنگ جیره بیته تا جایی که دست رسیده نلوتین کارا باندید و خوب شی یک سیاست مناسبی از ما و ما سعی کنیم همین سیاست به همین اندازه دیما سلامت باز مهربانی واجب بلوچی سپی به صلاح هم گپی و هم در من نفر جناسه دیگه संगठन बारे और सही बहुत बलूच मलिक शुमार गप्पे या दिगे संगठन के जालान आगे जालान من تو راجع سنگت اجاز کنه آیا حزب مردم برنامه چیزی هستیم که وقت معرفی بکن جامعه بلوچستانی تو کدیشته شی که ما همیشه تماول هدف هم بیتر جامعه بلوچستان رو معرفی کنیم گشتر معرفی کنه گا خوب گشتر به صلاح کار کنه لوتیته و من هدف هم همشین که مردمانی که پیشنهادی هستن تش پیشنهادان دیم بدین تا حزب که مثلا خب ما مسلمان یک سری ضعفانی که جامعه بلوچستان هستن زن حزب یک نهادی نه یک نهادی که یک نقشی هستن تی هم تا بخش آزادی بخشی جامعه که وقتی که جامعه که بلوچستان تو که تحت ستمه همیشه به ایرانی که مثلا تا دیکتاتوریه یک بخش آزادی بخشی هستن تی و یک بخش دیگه هستن که فکران ایدانند که مثلا برای اقتصادی هست و یک بخشی هم که مثلا چطور تبلیغ کنند چطور جامعه تو که جا چگل دارن اشتراکای یک بخش اجتماعی و تی پایگاه اجتماعی تبدیل بکنند اشان خوب معمولا احزاب سیاسی که را اتاقان فکر هستند نیروان دیگه هستند پیشنهادان دهند بر اساس جامعه بررسی کنند بل خب ما جامعه تو که چه چیزا نیستند و ما اتفاقا بر مردانی که لوتیش مثلا بیان جای بعد کنیم بیان یک کنیم بیان یا کنیم ما همین اول گفتیم آقا جان هنگام مشکل مشکلش این مشکل حزب نیستند برای حزب هستند شما برای اتاقان فکر بکنید مجله در بکنید وبسایت در بکنید مقاله بنویسید تحقیقات بکنید که مثلا تشرات مشابه مثل بلوچستان کجام جامعه اشتراک عمل کتا دیما رفته کجام جامعه اشتراک عمل کتا که مثلا عقب رفته بیاید مثلا نشانه بررسی بکنید بعد ایده بدهید اگر هم فردی هم تونه کارا بکنید ما امیدواریم که سنگتن مثلا ایده بدهید ما وقتی نظرات تا جایی که ما دست رسیدیم ما کارا کنیم مزانی ما رو باز مزوری هستیم مشکلات هستید مثلا چی که تو بیای مثلا تا میگه من مساجد مثلا گفت مجلس اروپا رابطه گرفته جلسه مهمتره واقعا چه جلسه که سمیناری تو ودا بیته بله خوب چو ودا مثلا سه دانه تلویزیون پیشتاش مردم فکر کنه دیگه خبر همشین برد تشه در حالی که همین ایران اینترنشنال یا تا فقط 3-4 دقیقه فیلم برداری کو شمارش باشته کسی مصاحبه مکنه فقط وقتی اخبار یک اردی مثلا به شکل یک اخباری دادش بل نه کسی مصاحبهش کنه مستقیمش پخش کنه و هم در مورد مثلا تظاهرات واقعا می تظاهرات مثلا ما وادی هم چه تظاهراتی که همین مرد تظاهرات مزنه اول واقعا ما از مردم تظاهرات در اندازه کردان یا عربان یا چه مستر هم بودن نسبت به جمعیت ها و مثلا آنجا بیان ممکن 10 مردم یا 15 یا تا 20 بودن این اندازه یا تا 30 یا تا 40 یا تا ولی مثلا تو دیدی بر 5 نفر تظاهراتی کنه مثلا ایران اینترنشنال بی بی سی پیش داشته بلکه میگن نه یا خب بیاید مثلا تحریم میدیای ما شما سر هستید و یه چیزانی که ما نتونیم جبرانش بکنیم متاسفانه و میدیا یاد کنه اگر ما شما بلوچین تو که متاسفانه ساده هم نه چون امکانات مادی و سیکل لوتیته حتی مثلا ما تو مثلا رفته تا آمریکا کوشش تک صد آمریکا چیزی بیلی ولی اگه چه ایرادم شمیده که مثلا بلوچ حتی زبان شناس بلوچ من نگه مثلا بیان نشته وایس آمریکا کار کنه ما را احتیاج هست یعنی ماشا بلوچان خوب یک بخشی که ماشا جامعه مردم مذهبی ان گشته تا مثلا مذهبی مشغول مثلا یعنی تلویزیون مذهبی مثلا بلوچان پیدا هستن یا تا جهان دیگه مثلا هستن تا مثلا کریرش کتا ممکنه نظام رهبری مثلا اعضا چی هم یا تگت مذهبی به شکل نقش دیگر واس بین‌المللی هم ولی مثلا چه کردان داوا یا مثلا چه ترکان داوا یا چه فارسن داوا ماشا مثلا تا بخش دیگه سکولار باز مثلا نه که جمعیت کم بوده هستن بازی بلوچی هستید که مثلا ماشا تا دیگه بخشی کپتنگ متاسفانه شرایط اجتماعی و ژئوپلیتیک ماشا بوده و شرایط به اصطلاح ژئوپلیتیک مذهبی که بوده تا
نتونید که مثلا تا یه بخشام بیارید اگه بیاتی نتونید خب همین کاری که مثلا تا آمریکا مثلا باز رفته مدتی دیگه و تا باز جا رفته و تو کنگره که مثلا آین نیمون که مثلا لالی چوک سورا که ما مثلا ما نه که تصمیم بگیریم بعد مثلا تا چی نام بوردا گورنر ببیتن بوردا گورنر معلومه مثلا چی باشه هیئت اداره هیئتی گورنر اما گورنر بیت فرماندار هیئت تو تعلیم کنه که کلا مثلا صدای آمریکای بخشان مختلف کنترل کنه حتی ما رئیس اصلی هم رفته دیستن آیا ما رفته که مثلا معمولی جوز که تنگشی که خوب ما مثلا دست آودی باشه صد خوردی نفر تا بود کار کنه صدای آمریکا ما پدر رفتیم پدر مجلس ها که خب شما باشه که مثلا ما نمیتونیم صد خوردی بلوچه کار کنه بل 8 نفر هم کافیه شما بدیدی بعد اتفاق قبولش کو بعد برات اپروپریت کمیتی جایی که پدر مثلا آی زران مثلا بهر ترکانت ته سنا مجلس آمریکا و تا آیا خبر کنه پدر شما رو مثلا گوشه تا چیه آیا هم رفتیم تا اند بلکه با آمریکا مثلا بلوچه بزن بحث واسه که ترامپ یاد درست چیز بود ما یعنی متعین بل یکی چه ایرادش هم میبینه که مثلا دا خبرنگار در بگیجه تا کسایی که بتونه کار بکنه یا بخش جور بکنه بعد هم مثلا زبان شناس بلوچی بیتید که مثلا بتونه مثلا چون یک سری چیزانی هست که لازم زبانی چو آخو بر علاوه کاری کناتی ایشی دونه که انگلیس هم مثلا صدا یا بی بی سی آر کتا فقط صرفا برای یک خبر آزاد یا مثلا عربستان سعودی ایران اینترنشنال هر کتا صرفا برای یک خبر آزاد خبر دهند کار کنند همین دفعه که درو مردم جذب کنن بیان بچارن یه تون پلیسی شمشین کسی مثلا بیاره مردم بیان جذب کنن مردمش بیان بچارن ولی یک سری جان رنگش نیست یعنی یک سری پیامان مخصوصی که باید مثلا یه سیاست دیما بره و یا یه بخش گشتر اهمیت بده بخش هم بیاره ولی بخش گشتر اهمیت بده و این طریقه که مثلا جامعه تاثیر علت میدیا ساکن تاثیری هست ایدانه که مثلا ما رو متاسفانه ضعف بوده و امیدواره که شما با همکاری هم دیگه یه چیزا انجام بدین و اگر کسی پیشنهادی هست که برای اشتراکاتون که کارم بهتر انجام بده حتما بدیتون خوب شی که مثلا تا توییتر و مردم تا اینستاگرام و شما فعال بیتید شما خوبن و شما خوب تا یک اندازه روانتون و یک تاثیرانی هستنش بله خوب یه آدم مثلا که تا بتونه مشکلات اصلی حل بکنه تا حل نکنه تو نه کمک میکنه سلامت سلامت جناسه وإذا كان سانغتك جوز كنت جواب جوابي كيف مسؤول دارم واشات بشن ترى بچه زیاد نه درود و سلام سنگتان امید که واشوتر ببی سلامت بی من که ما بودن شما سبزی نشانی دامنم من نوکی احتاگم چارون دیما اگر لازم بود من گفت کنم سلامت واتی مهربان شد اوکی نطور دیگه سنگت که جالان اگر گپی هستن تو دسته برز بکنم بیان برزه بدن خیلی پن کسنی اتو واجه ناصر شرط توضیح داد که پرچه ما موفق نبید دیگه ما تواريش کو واجه رسول یک جوسی کتا و دا مسجد داتگی و گوشتی که من جوسا بکنه چه واجه ناصره و من یلا منگار کت اگه سنگتی چیند بگوشیتی دیگه من درگیج من پیغام یکم که من یلا من شک گشتی که آیا سیستم فدرالی که شما حمایت کنه گیته به طور کامل استثمار از بین با یا نه شما تضمین کنه شیه البته من نظر تضمین و هیچ وقت چیزی که انگه نیت که تضمینی منطقی نه البته جوستی چه واجه ناصر واجه ناصر که در مورد گپ کنه من جوسته واجه ناصر بکنه سلامت رسول صاحب باز مهربانی چی دوستا من فدرالیسم که بیچ و سیستم چی بگوشه سیستم اجتماعی دیگه هستن بین نه همه دموکراسی هم میشه بین نوارده و پام شده یک جامعه دموکراتیک گوشه که فدرالیسم هم بیتن همین دو فدرالیسم مسئله سکولاریسم حل نکنه آیه بعد بود جاگا باید حل کنه بیتن همین دو که تو همین جوز کتا ستمان اجتماعی هم باید بود جاگا بیا شکلانی مثلا اهمیت یک وانتن روحانی در گیجک بیتید که آیا هم دور کنه وانتن فدرالیسم یک چیز دیگری ساختار اجتماعی بر اساس یک سری گروهان اجتماعی یا گروهان جغرافیایی که یک شکلی با هم بتانتن و یک دولت مشترکی بیتش که مثلا آینی مثلا یک چشیا دیگر دوستی ما بیتن و بهتر و دیمتری ما وارد و هم با سکولاریسم در رابطه با مسئله مذهب بی‌طرف بیتن و ایده و تفکر مردمان بی‌طرف بیتن
ادا خب مثلا نه دموکراسی مسئله فدرالیسم حل کرد، نه فدرالیسم مسئله دموکراسی حل کرد و نه دموکراسی مسئله فدرالیسم ستم اجتماعی که جامعه تو هست زحمت کشن سر آیا حل کرده پایا هم بعد مشوره برنامه بیتین آیا حل کنه واسطه و آیا نه خب مثلا معترض مردم بلوچستان بر اساس و ایده طبع برنامه تو که هستند ولی خب شاه هماش باید به یکم که دیکتر و مشخصتر مردم باید بکنن همه دا باید فدرالیزم همشه باید مردم مشخصتر و دیکتر بکنن همه دا باید سیکولاریزم ولی ما امیدواریم خب هندگان که بلوچ جوانا یا اگر دیما بخصوص ملکات درا که شام بیان تیز مردم ها لازم هم نمیبری بری تیز مردم بیان مستقیم مثلا در از مردم همه عقیده سوسیالیسم و سیکولاریزم یا مثلا فدرالیزم بتونن به صلاح طوری تعریف بکنند که بتونن مشکلات جامعه بلوچستان حل بکنند و این به صلاح بخش مهمیه مثلا زود حل هم نبانده بل خوب تایوتی پروسه امیدواریم که بتونه حلش کنه بل خوب شما هیچ یکی دیگر حل نکنید مطمئن باشید و امیدواریم که شما که مثلا این چیزا باز اهمیت ده چون باره وقت یا دیگه کسایی چیه بانده که فروبندیان پیشنهادن مناسبی بانده که خب اگر به صلاح ایران تغییر یا تویز مردمتون قدرتی قوت بگیریتن بتونید آیان به شکل اجرا بکنید که مشکلات زحمت کشان بلوچستان یا خواستان آیان برابر بودند در صد و شیخ و مسلمان از مردم بلوچستان هم وادی میده وقت بخش مدنی جامعه بلوچستان یعنی که اتحادیان کارگری دور بانتند یا شاورزانی یا دیگه زحمت کشانی یا دیگه کسانی که هستند آیانی که دور بانتند با آیان باید همکاری بکنید و اطریق آیانی خواستیان به صلاح دستات سیاسی و در سطح قانونی بیارید به شکلی که بتونید خواستان آیان بر اساس خواست بوده آیان به راه حل درگیجه میتونه تا جامعه اجرا و تا بلوچ مردمانی رفاه اجتماعی و مشکلات کمتر و کمتر کنه. سلامت. رسول واتت برزم بله مکران پیسرت که شما خدمت جسته یا کامنت چیزی هستن میکروفون شما یک سلام و درود هم بلا امیده که شما درو در دوارش سلامت تا به هر حال مروچه ما شما را کمتر گنده واسطه ظهیرم بیتا و شما همیشه دعا گوه پیسرا قدیم یک دیوان هستا قبل از اینکه کلاب هاوس به و بعض اینچه استیری کلاب هاوس کو کا بیتا به هر حال کمک کنته کلاب هاوس هم مردم دیما روگ سیاسی پروگرس هرچند که جنجالی تو کا باز این تو جا کو دنگو بدرنگی تو کا ساک باز بله پدا هم یک باہری چی دیما روگی ہیں کہ مردم صبر گشتر بھی قدیم مواجه کات خدایی زحمت کشت دیوان اشتی کتات زومه تها و که از طریق اینستاگرام پخش بیتا و منا دقیقاً یاد ہے کہ ہما مدتا منی آئی ڈی کا پترانا گرمان بری بری وطی ہما نازانتی اکلان گلا تگاپ جتت من گوشتت کہ مروچی واحدینی 2 سال پیشینگا انگا بلکہ واجہ آرشیو تو کا ببند مگو مروچی واحدینی کے جامع اما مذہبی در خط اول سیکولاریسم باید ببین برای ای مسائل کے هستند اتوانی در خط اول سیکولاریسم در لاین اول سیکولاریسم هم دینا چی بلوٹی بتواند دینا ہوتی اصلی جائگہ برسیم و هم جامعہ چی ای کیاسا نجات بدن کہ مروچی تواجہ ناصر میں مولانا عبدالحمید صاحب مروچی امتی گپان تو کا گوشتی یہ حاکمیت تھی چی خدای طرف نہیں بلکہ حاکمیت مردم طرف منی سوال چی تو واجہ ناصرہ اشینت کہ جامع بلوچ یا ہما اگر فردائے روچ سیستم فیدرالی بی بیتی جامع بلوچستان چیچو آماده اند که این مسئله در عمل پیش بداری منتوار واجب رات شد سلامت صبح مات سلامت باشی باز منتوار
شهریار جان ما چون گل بیتن که تر باز دارن گندگان لگپ شنک من جوستا کنم چه واجه ناصر بله مروچی سرحال یا موضوع بس کم که دیگه چیزی بله پدم من تی جوستا کنم من تی خدمت ناصر جان تو گروه میکروفون اندام ترا نگه تو جوستا شهریار جانی که پس تکرار واجه مکرانی که ساکشار بی کچک من کم کشی سر نیش کود متاسفانه من گفت توار کم که بنده بود نزان دیدم توار پدا تکراری بکنده واجه مکران پدا توار بیتکن چی که کم که مشکل بیتر چی اوکی واجه ناصر منی گپ پیشند که من گوشن که تقریبا ولی من دیگه گپا بنا اولا بکنن یا شی که واجه عارشی جوست بکن بیالا من داشتم واتی جوست کنم تا چون ما پدا باز ابر کنم پدا دگرانی وقت گیره شو جوست بکن واجه عارش تاوی جوست کنم تا سنگت جوست کنم من ایالت جستشا که با توجه که مولوی عبدالحمید داشته که حاکمیت از طرف خدا نه من نظر تو که جامعه بلوچستان ای آمادگی است که البته من شهر مواتم واقعیت رو تو متوجه نویدم ای آمادگی چه تی منظور شهر جان تو رو همیشه فقط این چکو بگوشی من فعلا شاید نه دیگه چیزیه واجه ماوراتی شما صبر کنتا और एक दकीकी वक्त तो 2 दकीके भी वाज नासिर तई मिक्रोफोन वाशिन तो من توارش کنه که من توارش کنه و توارش کنه میشه ساکشار بفرمایید آور ما گوشا که تقریبا بیسرا شما سانگتا ماشما گیستر وقت ما تا دیوان کو بله مروچا که کلاب هاوس ات کا مکشور بیارار گندی بله دیر سرا گندی مثال شما هم دستگاه کتا شما کاروبار بازا گورا من یاد ہے کہ ہما ٹیما ما تا برنامه زوم که از طریق اینستاگرام پخش بیتت واجه کرد خداییش زحمت کشتد من همیشه تی گپان تو که گپ کتد که ما جامعه مذهبی باید در خط یا لاین اول سکولاریست بیبیده برای نجات از این مسئله که در جامعه هستی و برای اسی که دین ہما جاگه که آئیے زیبنده ہما جاگه باید بیبید و مروچی معشومہ کہتے ہیں کہ مروچی مولانا عبدالحمید گپ جتا کہ مدام پر ای مسئلے اشارے کرتے مروچی بصراحت گوشتی کہ ہیچ حاکمیت از طرف خداوند نہیں و حاکمیت باید مردم واسطہ بیتے و برای مردم شما ای مسئلے چیچو در بلوچستان آماده گنده که مسئلے عملی بھی در فردای روچ و اگر مسئلے فیدرالیست بیت دیما و بیاراری حکومت ایالتی جور بیتے و این مسئله چطور او ده حل بیتی سلامت صبح بات باشه سلامت به خیرم باز باشین جزئیات خب یه بحثی که شما هم کتاگ ما یلگرا هم کتاگ خب که بلوچستان جامعه تو کار نیروان مذهبی قدرتمندند یا هستند چی کسی شکی نیستند بل خب بخش مذهبی بلوچستان یک رشته جدیدیه یعنی اگر به اصطلاح مولوی عبدالحمید جنینده حساب بکنه یک نسلی حالا اگه نسلا مثلا مردم 30 سال بگیری 40 سال یا 50 سال یا 70 سال آیا من نزانم ولی تقریبا 3 نسله یعنی مولوی عبدالله شوری مولوی عبدالعزیز و مولوی عبدالحمید اگه مثلا خدا مولوی عبدالحمید اگه اشتر زنده بداریته با توجه به نقش اتجاه بلوچستانی هستیم فعلا که به صلاح تا شرایط بخصوصانی که بلوچستان هستیم اشد که یه بحثا که بلوچستان توی بخش جامعه مذهبی که تا ایران بوده یا مثلا حتی تا جامعه افغانستان هم به یک شکلانی بوده اگر تا بلوچستان هم بچاره مولا یا مثلا چی بگوشه حاجی رو قابلی بوده اگر شیمولی نگونش کن کبته کن قابلی هم رابطه دیگه پا مکه بدانید که تجاه بلوچستان جامعه بلوچستان همیشه جامعه سیکولاری بوده نه تعریف سیکولاریزم مدرن ولی تعریف سکولاریسم قدیمی که بوده تا جامعه بلوچستان تا جامعه فارس خب شیعه 500 سال این که به شکل به اصطلاح مولان نقش بوده تا جامعه و حکومت هم نقش داده تا جامعه و یک به اصطلاح مسئله با اهمیتی است بوده مثلا تا دو جامعه که مش همسایگی بوده ماشار باز بده و بستان بوده گونش به یک شکل البته جامعه ایران اخیراً مشوره باز رفت بوده پیسران کمتر بوده ولی خب جامعه پتان بلوچه گشتر به صلاح ارتباط بوده یا جامعه هندوستان و یا سند اولاد روابط اجتماعی و شما فارس هم بوده ولی خب کمتر بوده آن جامعه تو که فارسه که خب مسئله مذهب قوی‌تر بوده و شیک مثلا همین مشورت مولوی عبدالحمید آگیه به صلاح چیه گندگه
خب یک سری مالک مولوی عبدالحمید هم مثلا مسئله طالبان هم تقریبا با خبری تصحیح کرد که اگر من مثلا حمایت کرده صرفا به خاطر اشی که مثلا بوده کسی دیگری است که تا کشور آی بنان از آی اشغالگری حساب کرده و خب طالبان ولی خب سیاست طالبان مثلا صورتی یکم که دور کرد و یه خیلی چیز خوبی است و شی پیر زاری پدر مولوی عبدالحمید با همیال که مردم خبره تا دیگه چیزا زوریتند آدم انتقاد پذیری و یک تک رهبر سیاسی بیته رهبر مذهبی بیته انتقاد پذیری یک چیز خیلی مهمیه که بتون دوتی خبره اینا میگن که منی خبری تمام شد رفت تی خبر بخشید خبران مردمان است نه تیوی خبرات مثلا بعدی که یه شکل سخنگوی مردم تبدیل بشه بری بعد مردم خبر بکنه و یه پیش دارید که خیلی آدم پخته و به قول انگلیسی آدم فلکسیبل آدمی نه که مثلا دوگ میبینه چون راحتی رهبران مثلا آن تو بسه شاید که مثلا اما فرهنگ بلوچی که مولوی عبدالحمید هم هستید مولوی عبدالحمید خب برای یک آدم مثلا اگرچه مثلا مذهبی ولی سیاسی مذهبی نه تهمی